سلام بچه‌ها، امیدوارم تو خوب باشه. من داشتم اخبار فلاتر رو نگاه می‌کردم، چشم خورد به یه چیزی به اسم فلاک. بعد رفتم یه نگاهی انداختم، دیدم یه اتفاقایی داره میفته. خب داستان از کجاست؟ ظاهراً کامیونیتی فلاتر از پشتیبانی گوگل توی فلاتر راضی نیست. خب این طبیعیه، به خاطر اینکه حالا تو ویدیوهای قبلم اگه ندیدید حتما برید ببینید. درباره این موضوع من صحبت کرده بودم که چرا فلاتر اوضاعش یه مقدار جالب نیست. گوگل از یه طرف میاد دیولپرهای فلاتر رو اخراج میکنه، از اون طرف آپدیت های خوبی براش نمیاد. بعد آپدیت هایی هم که میاد و همه رو به عنوان اکسپریمنتال، همین الانش من خودم نزدیک 6 ماه که منتظر مکروزم که استیبل بشه بتونیم استفاده کنیم. از اونور وزم خیلی سیستمش هنوز آماده نیست که بشه توی ورژن استیبل خوب ازش استفاده کرد و خیلی چیزای دیگه. و این یه مقدار شاخک‌های کامیونیتی رو تکون داد که داره چه اتفاقی میفته. از یه طرف فلاتر خب یه پلتفرم خیلی خوبیه، من خودم تقریبا هر روز دارم باش کار میکنم، تمام پروژه‌ام بر اساس فلاتره. ولی فلاتر یه ایرادی داره. از روز اولی که فلاتر اومد خیلی تمرکزش رو این گذاشت که واقعا کراس پلتفرم باشه، همه جا منتشر بکنه و همین داستانا. ولی یه چیز دیگه هست، اینه که واقعا یه چیزی حدود شاید 70% 80% کسایی که فلاتر کار میکنن دارن یا برای اندروید خروجی میگیرن یا برای iOS. حالا یه تعدادی هم برای وب. حالا من خودم شخصا اکثر پروژه‌هایی که با فلاتر میزنم و منتشرم میکنم روی وبش هم منتشر میکنم، یعنی اندروید iOS وب واقعا تمرکز اصلیمه. ولی حالا ویندوز و مک و لینوکس شاید خیلی استفاده نشه، نه به خاطر اینکه خوب نباشه. من خودم ورژن مک رو استفاده کردم، ورژن ویندوز هم استفاده کردم، به نظر استیبل، همه چی شوکیه برای یه اپلیکیشن حالا نرمال، نه خیلی حرفه‌ای. خب پشتیبانی همه این پلتفرم‌ها واقعا هم برای گوگل سخته. از طرفی فلاتر درآمدی هم برای گوگل نداره. باید قبول کنیم یه پروژه اوپن سورسه که رایگان هم در اختیار همه قرار گرفت و درآمدی هم گوگل نداره. اونقدری که باید براش وقت گذاشته بشه ظاهراً گذاشته نمیشه. اینجوری شد که فلاتر فورک شد. حالا اگه فورک نمیدید چیه، شما توی گیت هاب یا حالا هر گیت دیگه ای یه قابلیتی داره که میتونی یه سورس کد رو ورداری بندازی تو گیت خودت و اونجا خودت توسعهش بدی. شما همین الان هم میتونید فریم ورک فلاتر رو بردارید، فورکش بکنید، خودتون توسعهش بدید، خودتون سورس فلاتر رو کاستومایز بکنید. حالا فلاک، تیم فلاک اومده این کارو کرده و این پلتفرم رو ایجاد کرده که در حال حاضر ظاهراً هیچ تغییری نکرده و گفته که همون چیزیه که در واقع خود فلاتر گوگل هم انجام میده. ولی هدفشون ظاهرا اینه که اون کم و کاستیایی که گوگل داره رو فلاتر میذاره رو اینا اینور برطرف بکنن، که تازه هم شروع کردن، تقریبا هنوز هیچ کاری نکردن، فقط یه دونه FVM را انداختن که بشه از طریق این فورک پروژه رو بگیریم و ازش استفاده بکنیم. دلیل دومی هم که این کار کرده اینه که فلاتر با وجود اینکه یه پروژه اوپن سورسه، ولی تیم فلاتر خیلی اجازه کانتریبیوت بقیه دیولپرها رو نمیده. یعنی من نمیتونم یه پیشنهادی برای فلاتر داشته باشم برم بهشون بدم بگم که آقا اینم اضافه بکنید، این تغییرم اعمال بکنید. این کارو نمیکنن. اکثر فریم ورک ها، مثلا همین فریم ورک لاراول یا ریاکت نیتیو یا ریاکت یا هر چیز دیگه‌ای، کل دنیا دارن روش کار میکنن. حتی منم میتونم برم یه پیشنهادی بدم بگم این آپدیت رو روی ریاکت بذاریم، بررسی میکنن، واقعا اگر خوب باشه اضافه میکنن. تیم فلاتر ظاهرا این کارو نمیکنه و تیم فلاک اومده گفته که نه، ما اوپن سورسش میکنیم، هر کی خواست هر نظری بده بررسی میشه و به فلاتر اضافه میشه. خب این قدم خوبیه. یعنی دات نت هم از زمانی که اوپن سورس شد و کانتریبیوتورهای خارجی هم اضافه کرد میبینیم که خیلی پیشرفت کرده. یعنی دات نت کور از وقتی که اومد دات نت زمین تا آسمون تغییر کرد. این قدم خوبیه که فلاتر هم واقعا باید برداره و این کارو نمیکنه. حالا نظر من راجع به این فلاک چیه؟ این که بخوایم بگیم موفق میشه نمیشه، یعنی کامیونیتی واقعا پشتیبانیش میکنه یا نه، به نظرم حالا باید صبر کنیم ببینیم چی میشه، ولی به نظرم نه، واقعا شاید خیلی موفق نشه. چون
وقتی که دو تا شاخه از یه فریم ورک باشه، یه طرف از طرف گوگل، یه طرف از طرف کامیونیتی وقتی میتونه این فریم ورک رو بهتر از اون کمپانی بکنه که یه تعداد خیلی زیادی از دیولپرها بیان روش کار بکنن، یه تعداد خیلی زیادی از دیولپرها بیان توسعهش بدن، باگاشو برطرف بکنن، ایراداتشو برطرف بکنن. فلاتر همین الانش یه سری ایرادا داره که درسته توی پروژه‌های معمولی که ما داریم استفاده می‌کنیم شاید بهش بر نخوریم، ولی توی یه سری کارها می‌بینیم دیگه، هر سری که آپدیت می‌کنیم فلاتر رو یه سری چیزا میتره که همین الان تو ورژن 3.24 اگر آپدیت کرده باشید احتمالاً به ایراد خوردید که پروژه‌تون دیگه ران نشه، باید یه سری تغییرات بدید و همین داستانا. که حالا اگه واقعا فلاک بخواد این قضیه رو حل بکنه نیاز داره که یه کامیونیتی خیلی بزرگ و خیلی حرفه‌ای پشتش وایسن و فلاتر رو خودشون بتونن توسعه بدن. من فقط امیدوارم که گوگل یه مقدار سر عقل بیاد اینو بهتر توسعه بده، یعنی با توجه به سابقه گوگل که خیلی پروژه ها رو نصف نیمه ول میکنه و ادامش نمیده و با توجه به اینکه KMP کاتلین مولتی پلتفرم داره یه خودی نشون میده، بالا بی خبرایی هم اومده مثل اینکه قراره یه IDE جدید بسازن فقط برای KMP. نمیدونم چرا این کارو میکنن، چرا تو همون اندروید استودیو توسعهش نمیدن، ولی اگر واقعا گوگل به این نتیجه برسه که بخواد تمرکزش رو بذاره روی KMP به جای فلاتر، ممکنه فلاتر خیلی آینده خوبی نداشته باشه. حالا اینو دارم به عنوان یه فلاتر کاری میگم که تو 3-4 سال اخیر تمام پروژه‌اش تو فلاتر بوده. نظر شما چیه؟ به نظرتون گوگل سر عقل میاد که فلاتر رو بهتر توسعه بده یا اینکه این میفته دست کامیونیتی و خود دیولپرای دنیا توسعهش میدن؟ نظرتون رو حتما تو کامنت ها برام بنویسید. خداحافظ.